سلام به شما. خب امروز میخوایم یه نگاهی بندازیم به یه سری منابع که یه ادعای خیلی جالبی دارن. میگن که مسیر اصلی چهره‌های بزرگ تاریخی مذهبی، حالا از عطار و مولوی بگیر تا حتی آدمای جهانی مثل تولستوی، اینا دین رسمیشون نبوده لزوماً، یه مسیر عرفانی مشترک داشتن انگار. درسته. و به طور مشخص داریم به یه برنامه فارسی نگاه میکنیم به اسم ریستارت که خیلی روی عطار نیشاپوری و این ایده مانور میده. هدفمون اینه که بفهمیم این منبع چجوری این شخصیت‌ها رو خب خارج از اون چارچوب‌های معمول دینی میذاره. ببینیم چه تصویری از عرفان میده و اصلا استدلالش چیه. خب ببینید، این نگاه اساساً معتقده که عرفان و تصوف که اینجا تقریباً یه معنی دارن انگار، یعنی اون راه درونی، تجربه مستقیم حقیقت، نه صرفاً قوانین خشک مذهبی، این مکتب اصلی این افراد بوده. منبع حتی یه اشاره‌ای میکنه که طرفدارای این برنامه صفحه ویکی‌پدیای عطار رو گویا ویرایش کردن که ثبت کنن مکتبش تصوف و عرفان هست. جالبه. و این فقط شامل شعرا و اینا نمیشه، درسته؟ یعنی گسترده تره. دقیقاً. نکته‌ای که شاید یکم چالش برانگیزتره اینه که خب میاد شخصیت‌های اصلی ادیان مثل عیسی و محمد رو هم توی همین دسته میذاره. عجب. استدلالش هم اینه، میگه ببین همونطور که مثلا مسیح قبل از اینکه این همه فرقه درست بشه کاتولیک یا ارتدوکس که نبود و بین خود فرقه های مسیحی هم کلی اختلافه، مگه نه؟ بله خب معلومه. پس نتیجه میگیره که دین اصلی مسیح لزوماً این مسیحیت رایج نیست، همین رو تعمیم میده به پیامبر اسلام، میگه اونم ورای شیعه و سنی و اینهاست و بعد به نقل از مولوی توی همین منبع میگه دین این بزرگان در واقع همین تصوف و عرفان بوده. پس عرفان میشه اون مسیر اصلی، اون شاهراه که از فرقه ها بالاتره و اینجا نقش عطار نیشابوری خیلی کلیدی میشه، به خصوص با کتاب مصیبت نامه، درسته؟ بله دقیقاً. توی این تفسیر خاص مصیبت نامه عطار انگار میشه نقشه راه این دیدگاه، داستان یه سالک، یعنی یه کسی که دنبال حقیقت میگرده. خب این میره دنبال راه 73. راه 73؟ آره، این عدد 73 اشاره داره به اون حدیث معروف که میگه 72 فرقه توی اسلام گمراهن و فقط یکی راه حقه. پس راه 73 میشه اون راه یگانه، اون حقیقت خالص فراتر از همه تفرقه ها. آها فهمیدم. عطار طبق این روایت این سالک رو میفرسته به یه سفر خیلی پرماجرا. سفری برای پیدا کردن راهنما؟ یعنی کی میتونه این راه رو نشون بده؟ دقیقاً. سالک اول میره سراغ کیا؟ بالاترین مقامای معنوی که به ذهنش میرسه. اول جبرئیل میره پیشش، کلی هم ستایش میکنه، میگه ای سلطان اسرار علوم و این حرفا. بعد کمک میخواد. خب میگه راه 73 رو به هم نشون بده. و جبرئیل چی میگه؟ راه رو نشون میده؟ پاسخ جبرئیل طبق این تفسیر خیلی تکان دهنده است. میگه راه خویشگیر، ما در این دردیم همچون تو مدام. چی؟ یعنی چی؟ یعنی میگه بابا راه خودتو برو، من خودم هم مثل تو توی همین درد و جستجو گرفتارم، من خودم راهنمای نهایی نیستم، یکی باید درد منو دوا کنه. عجب. یعنی حتی فرشته وحی هم توی این نگاه خودش یه جور سالک انگار. بله، برداشتی که این منبع از عطار میکنه همینه. خب سالک ناامید نمیشه، میره پیش اسرافیل، فرشته سور. خب باز همون ستایش ها، همون درخواست کمک. جواب اسرافیل چیه؟ اونم مثل جبرئیله؟ تقریباً. اسرافیل هم میگه من که در پای دکان افتادم، سور بر لب منتظر استادم. یعنی منم اینجا منتظر دستورم، منتظر راهنماییم، من خودم کاری نیستم که راه نهایی رو نشونت بدم. خیلی جالبه. خب بعد از فرشته دیگه پیش کی میره؟ اینجا دیگه عطار طبق روایت این منبع برای اینکه هیچ راه فراری نذاره، هیچ بهانه‌ای باقی نمونه، سالک رو میفرسته پیش پیامبران بزرگ، نوح، ابراهیم، موسی، عیسی و حضرت محمد. همه اینها میره و اونها چی میگن؟ بالاخره یکی راه 73 رو نشون میده دیگه. طبق تفسیری که این منبع از عطار ارائه میده، پاسخ همه این بزرگواران هم اساساً اینه.
که اونها هم نمیتونن اون کمک نهایی، اون راه 73 رو مستقیما ارائه بدن. یعنی چی؟ یعنی اونها هم نمیدونن؟ نه اینکه ندونن. ببین این به معنی نفی جایگاهشون نیست اصلاً، بلکه یعنی رسالت اونها راهنمایی برای زمان و مکان و قوم خودشون بوده. اما اون مقصد نهایی، اون راه 73 یه چیزی فراتر از اون چیزیه که اونها مستقیما ارائه دادن. اونها هم سالک رو به ادامه مسیرش راهنمایی میکنن. انگار میگن برو جلوتر. پس این جستجو آخرش به کجا میرسه؟ اگه فرشته‌ها و پیامبرا راهنمای نهایی نیستن؟ این مسیر طبق این دیدگاه عرفانی که از عطار تفسیر میشه، میره به سمت خودشناسی خیلی عمیق. میره به سمت رسیدن به مرتبه انسان کامل. انسان کامل؟ آره، انسان کامل توی عرفان کسیه که دیگه به نهایت اون پتانسیل انسانی و حتی الهی خودش رسیده، شده آینه تمام نمای حقیقت و راه رسیدن بهش یه سفر کاملا فردی و درونیه. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، این منبع با تکیه به یه تفسیر خیلی خاص از عطار داره تلاش میکنه بگه که مسیر واقعی شناخت یه چیز فردی و عرفانیه و لزوماً توی قالب ادیان سازمان یافته یا پیروی صرف از شخصیت‌های تاریخی خلاصه نمیشه، حتی اگه اون شخصیت‌ها پیامبر یا فرشته باشن. دقیقاً. انگار اونا خودشون هم بخشی از این سفر بزرگ به حساب میان. دقیقاً همینه. پیام اصلیش اینه که راهنمایی هست، کمک هست، ولی اون راهنمای نهایی، اون کلید آخر توی درون خود سالک پیدا میشه، توی یه سفری که هیچ وقت تموم نمیشه به سمت کمال. بسیار خوب. این نگاه عطار و این تفسیری که ازش شد واقعاً آدم رو به فکر فرو میبره. و شاید سوالی که این تفسیر برای شما باقی میذاره اینه که اگه راهنمایان سنتی، این چهره‌های محوری ادیان، خودشون بخشی از جستجو هستن و به یه مقصدی فراتر اشاره میکنن، پس اون راه 73 اون حقیقت نهایی رو واقعاً کجا و چجوری باید دنبالش گشت؟ این انگار همون سوالیه که عطار طبق این تفسیر میخواسته خوانندش رو باهاش تنها بذاره تا خودش بره و جواب رو پیدا کنه.